الصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انصر أخاك ظالما أو مظلوما. صدق الله المولانا العظيم و صدق رسوله النبی الکریم. حضار محترم و دوستداران عزیز و مردم متدین و خداپرست ولایت سمنگان، خصوص شهر ایبک، به اجازه جناب حاجی والی صاحب و همه بزرگوارانی که در اینجا حضور دارند، لحظات بسیار کم که از طرف اداره مجلس در نظر گرفته شده به همراه شما صحبت میکنم انشاءالله. اول باید بدانیم که امنیت و آرامش یک واجبه و وظیفه همه انسان ها در روی زمین است. در کنار جرم و جنایت و یایی که به اصطلاح یعنی کارهای جرمی را انجام میشم، از جمله طبیعت بشر است. اگر ما و شما به یاد داشته باشیم، وقتی که اولاد حضرت آدم علی نبینا و علیهم السلام از دو به بالا میشه، یک کشکش میکشه و یاددارید قابل و حابیل. یعنی منظورم است که در دنیایی که اصلا جرم و جنایتی نباشه، این تو دنیای وجود نداره از روزی که آدم خلق شده. اما مکلفیت نظام اسلامی جلوگیری و کاهش اجرام است. شما خوب میدانین به طور مقایسوی اگر بگوییم که مقایسه جرمهای دوران جمهوریت و دوران برقراری نظام اسلامی